خب درود بر شما، امیدوارم که حال احوالتون خوب باشه هر جایی که هستین و امروز یه لایو خیلی جنجالی عجیب غریب داریم. یعنی من خودم که این مقاله رو میخوندم اصلا باورم نمیشد. هی میرفتم 2 مرتبه انگلیسیشو نگاه میکردم، بعد 2 مرتبه ترجمه دوستان نگاه میکردم. خلاصه خیلی جالب بود. من قبل از اینکه موضوع لایو که راجع به پروژه کاساندراست که حالا توضیح میدم که این پروژه کاساندرا به طور خلاصه فقط بگم که یک داستان عجیب غریبه. یعنی حتی تو فیلم سینمایی ها و توی سریال های مافیایی هم همچین داستانی نمیبینین که واقعیه و داستان تجارت مواد مخدر و اسلحه هست که جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان با همکاری دولت فاسد ونزوئلا و دولت فاسد پوتین و دولت فاسد بشار اسد با همدیگه این کار رو انجام میدادن. پوتین اسلحه رو میداد، ونزوئلا بستر تجارت مواد مخدر رو فراهم میکرد و گرداننده داستان هم که حزب الله و با پول جمهوری اسلامی و حمایت‌های هم دیپلماتیک هم غیر دیپلماتیک جمهوری اسلامی یک همکاری خیلی عجیب غریبیه که دولت اوباما هم به خاطر فساد وحشتناکی که داشت نقش خیلی کلیدی و مهمی داره در این پرونده. این مقاله در سال 2016 فکر میکنم یا 2017 منتشر شد در یک مجله آنلاین و اینترنتی به اسم پولیتیکو و هیچ کدوم از میدیا، چه میدیای انگلیسی زبان، چه میدیای فارسی زبان، چه میدیای عربی زبان، صحبتی راجع به این پرونده به نظر من منحصر به فرد نکردن و این خودش جای سوال داره که چطور شبکه منوتو، شبکه ایران اینترنشنال، شبکه وایس اف امریکا، رادیو فردا، هیچ کدوم از اینا در حد، یعنی هر کدوم در حد یه صفحه یه خبر توی وبسایتشون زدن. حالا نمیدونم تو تلویزیونشون چقدر کاور کردن، اصلا تقریبا صحبتی نشده. در صورتی که حالا من براتون میخونم تا ببینید که خودتون قضاوت کنین، ببینید که آیا این اطلاعات مهمی نبود که رسانه ها بهش بپردازن. بعد اون موقع این سوال پیش میاد که خب چرا نپرداختن. قبل از اون میخواستم راجع به لایف های قبلی که انجام دادم برای راجع به انقلاب ایران و اون تاریخچه کمپانیا و اینا یه صحبتایی کرده بودم. فقط میخواستم بگم که من هدفم این بود و نتیجه گیری کلی این ماجرا بیش از هر چیزی این بود که انقلاب ایران توسط دستهای خارجی، مشخصاً CIA در ایران انجام شد. یعنی اینی که میگن کودتای 28 مرداد، کودتای اصلی 22 بهمن 57 انجام شد. تمام گروه‌های انقلابی اگه برگردن به تاریخشون خودشون متوجه میشن و مجبورن که اذعان بکنن که گروه‌های انقلابی، چه چپ‌ها چه مجاهدین خلق، چه همشون نقش چندانی در سرنگونی شاه نداشتن. شاید اعتراضاتی میکردن ولی همه کاملا سرکوب شده بودن و تمام اعضای مهمشون هم توی زندان‌ها بودن و هیچ کاری اونا نمیتونستن بکنن و هیچ کاری هم اونا نکردن. این یک هماهنگی بود که به کمک CIA انجام شد. میخواستن شاه رو بردارن و ابله‌ترین گروهی که میشد روش سرمایه‌گذاری کرد همین آخوندها و اسلامیون و مذهبیون بودن، به خاطر اینکه اینا انقدر ابله و جاه طلبن که حاضرن کشورشون و مردمشون رو خیلی راحت بفروشن و این آدم فروشی رو میبینید که حتی هنوز هم ادامه داره. حتی خب همدیگر هم فروختن، همدیگر هم به کشتن دادن. خلاصه کثیف‌ترین بخش جامعه بودن که این کار کردن. دلیل این که خیلی تاکید دارم روی این برای اینه که بدونیم که چه اتفاقی در کشورمون افتاده و بر اون اساس بتونیم الان تصمیم گیری درستی بکنیم، بتونیم درست فکر بکنیم، به خاطر اینکه الان هم کشور ما آبستن حادثه است و خیلی مهمه که ما بدونیم که پیشینه اتفاقات تاریخی چی بوده، اون چیزایی که پشت پرده بوده و سعی کردن که از ما قایم بکنن و بدونیم که چی بوده. این خیلی مهمه به نظر من در تصمیم گیری بعدی که انجام میدیم. خب این مال این و یه مطلب دیگه هم بود که حالا اونم در ادامه میگم. برگردیم به این پرونده پروژه کاساندرا. یک نهادی در آمریکا هست به اسم DEA که این در حقیقت همون
ستاد مبارزه با مواد مخدر آمریکاست که به صورت مستقل تقریبا عمل میکنه. یعنی یک اداره مثلا مثل FBI، حالا در یک سطح کوچیک‌تر، اینم DEA هم یک نهاد یعنی از بقیه پلیسی که تو شهر میچرخه و اینا فرق دارن. این یه پلیس مخصوص مبارزه با مواد مخدره که به خاطر اینکه خیلی از این مواد مخدر توسط کارتل‌های بین‌المللی انجام میشن، در نتیجه اینا یه مقدار دستشون هم بازه برای اینکه بتونن تحقیقات بین‌المللی هم انجام بدن، خودشون مستقلن. مواد مخدر هم خب توی آمریکا میدونید کشورهای کلا اروپا و آمریکا محل اصلی فروش مواد مخدر هستن، به خاطر اینکه به قیمت بالاتر میشه فروخت این مواد در این کشورها. در نتیجه سود خیلی کلانی داره تجارت مواد مخدر در اروپا و آمریکا و بسیاری از این کسانی که قاچاقچیای بزرگ دنیا مقصدشون در نهایت آمریکا و اروپاست. آمریکا و اروپا هستش و مواد مخدر معمولا تو کشورهای بدبخت بیچاره تولید میشه و از اونجا میبرن به اروپا و آمریکا و اونجا میفروشن به مردم اروپا و آمریکا. و چون مردم متمول تری هستن و از مالیشون بهتره، پول بیشتری پرداخت میکنن، به خاطر همین تجارت پرسودیه این در این کشور، در اروپا و آمریکا. به هر حال اون ستاد مبارزه مواد مخدر آمریکا که اسمش DEA هست، این اومد و یک تحقیقاتی رو شروع کرد روی کوکائین. خب کوکائین البته یعنی تحقیقاتی نه که شروع کرد، روی یک سری منابع جدیدی پیدا کردن. خب یه زمانی اون پابلو اسکوبار از کلمبیا داشت کوکائین می آورد به آمریکا، اونجا هم CIA دخالت داشت، اونجا هم بعداً گندش در اومد که چجوری این پول رو می‌بردن میدادن به جنگجویان نیکاراگوآ. اما بعد از اینکه پابلو اسکوبار رو بالاخره گرفتنش و کشتنش، یعنی دیگه تاریخ مصرفش تموم شد و از بین بردنش، همچنان در سال مثلا 2001 2002 اینا متوجه شدن که بله این مواد مخدر داره بازم میاد به آمریکا و یکی از منابع اصلی که این مواد مخدر رو به آمریکا میرسونه ونزوئلاست. مخصوصا بعد از اینکه احمدی نژاد با هوگو چاوز دوست شدن، صمیمی شدن و روابطشون باز شد، یه دفعه صادرات ونزوئلا، صادرات کوکائین ونزوئلا از 50 تن به 200 تن اضافه شد در سال. حالا من میخونم اینا رو یه مقدار از روی خود این متنی که یه سری دوستان در توییتر کمک کردن، زحمت کشیدن، ترجمه کردن متن رو و من از روی اون متن براتون این مطالب رو میخونم. میگه که این کمپین که به نام پروژه کاساندرا در سال 2008 راه افتاد. یعنی سال 2008 دیگه به این نتیجه رسیدن که بعد یک کیس جدید فقط برای این قضیه باز بکنن، به خاطر اینکه متوجه شدن یک سری لبنانی در این تجارت مواد مخدر در آمریکا نقش دارن، در صورتی که قبلا این آدما همه مال آمریکای جنوبی بودن. یه دفعه دیدن یه سری لبنانی هستن. این اتفاق پس از این رخ داد که سازمان مبارزه با مواد مخدر آمریکا، همون DEA، به مدارکی دست یافت که حزب الله ماهیت خود را از یک سازمان سیاسی نظامی در خاورمیانه به یک گروه مجرم بین‌المللی تغییر داده. به باور محققین سالانه 1 میلیارد دلار از راه قاچاق مواد مخدر و اسلحه و سایر فعالیت‌های مجرمانه به دست می‌آورد. در طول 8 سال پس از آن ماموران DEA با استفاده از شنود، عملیات مخفی و خبرچین‌ها و با کمک 30 سازمان امنیتی خارجی نقشه ساختار شبکه ممنوع حزب الله رو ترسیم کردند. خیلی جالبه که خیلی از نهادهای امنیتی کشورهای مختلف هم درگیر این قضیه بودن و حالا ببینیم که چی شد که صدای این داستان در نیامد آنچنان. آنها رد محموله کوکائین را از آمریکای لاتین به غرب آفریقا و از آنجا به اروپا و خاورمیانه، همچنین از طریق ونزوئلا و مکزیک به درون ایالات متحده دنبال کردند. مأموران همچنین مسیر پول کثیف و پولشویی آن را که با خرید ماشین‌های دست دوم در آمریکا و انتقال به آفریقا صورت می‌گرفت، در کنار سایر روش‌ها شناسایی کردند. به علاوه با کمک و همکاری تعدادی شاهد عینی، مأموران رد عملیات تبانی را تا درونی‌ترین حلقه‌های حزب الله و پشتیبان مالی‌اش جمهوری اسلامی پیدا کردند. جمهوری اسلامی ایران، که البته ایرانش رو بهش چسبوندن، جمهوری اسلامی.
اما با پیشروی پروژه کاساندرا به بالاترین سلسله مراتب عملیات میگه که بعد از اینکه این داستان وقتی بالا میگیره، یه دفعه از طرف دولت اوباما میان و متوقف میکنن تحقیقاتو و اجازه نمیدن که تحقیقات جلوتر بره. بهونه‌شون هم این بوده که ما داریم با دولت ایران معامله میکنیم. ولی حالا جالبه یه سری جزئیات رو راجع به این قضیه بدونید. بر اساس بررسی اسناد دولتی و مستندات ضبط شده دادگاهی مطرح ببخشید هنگامی که راهبران این پروژه به دنبال تاییدیه برای اجرای تحقیقات گسترده، دستگیری، بازداشت و تحریم‌های مالی بودند، مقامات وزارتخانه‌های دادگستری و خزانه دولت درخواست آنها را به تأخیر انداخته و مسدود ساختند یا رد کردند. یعنی یه جوری چوب لای چرخشون کردن به لحاظ اداری که نتونن این حکماشون رو بگیرن به موقع. وزارت دادگستری ایالات متحده درخواست پروژه کاساندرا و سایر مقامات برای اعلام جرم علیه بازیگران اصلی این قضایای را رد کردند. از جمله این بازیگران فرستاده ویژه حزب الله در ایران، یک بانک لبنانی که متهم به پولشویی میلیاردها دلار از درآمد مواد مخدر مورد ادعاست و یکی از بازیگران در هسته مرکزی نیروی سپاه قدس در ایالات متحده. یعنی یکیشون هم تو یکی از همین عوامل سپاه قدس جمهوری اسلامی در ایالات متحده بوده. حکمش وزارت دادگستری اجازه نداده صادر بشه. و ببینید این فساده که وقتی ما میگیم آقا دولت اوباما فاسد، یا اصلا دولت‌های آمریکا فاسد بودن، یعنی اینجاها شما میتونید پیداش بکنید. اگر میبینید که صدای آمریکا کارشو درست انجام نمیده و این فساد ما میگیم با فساده، ببینید حتی جاهای دیگه هم خودشو نشون میده. و دقیقاً ریشه این فساد هم که الان اینجا میبینید که جلوی این حکما رو گرفتن، باز برمیگره به وزارت خارجه، یعنی همون جایی که به صدای آمریکا هم کار داره، اونجا هم داره روش اثر میذاره. یه سری مدارک اینجا توی این مقاله منتشر شده که نشون میده که این حکم‌هایی که راجعش صحبت میکنن آدم چون یه سری آدمای مختلفی توی این مقاله صحبت کردن و راجع به یه سری مدارک دولتی صحبت میکنن که این مدارک همه رو توی این مقاله منتشر کردن که من هم یه چند تاشو براتون میذارم که ببینین این مدارک رو. بذارین من ببینم اینجا آماده کردم یه چیزایی براتون. خب این آماده نیست الان. مشکلات تکنیکیه. این تصمیم سیاسی بهتون بگم. اوباما در سال 2009 با وعده بهبود روابط جمهوری اسلامی ایران به عنوان بخشی از توسعه روابط با کشورهای مسلمان به ریاست جمهوری رسید. در کمپین تبلیغاتی وی اعلام کرد در کمپین‌های تبلیغاتی وی اعلام کرد که سیاست فشار دولت بوش بر ایران برای توافق برنامه هسته‌ای غیرقانونیش فایده‌ای ندارد و او به منظور کاهش تنش با تهران با آنها گفتگو خواهد کرد. مردی که مشاور ویژه اوباما در امور ضد تروریستی و بعداً رئیس CIA شد، جان برنن، حتی از این فراتر رفت. وی در یک مقاله سیاسی پیشنهاد داد که رئیس جمهور بعدی فرصت این را دارد که فصل جدیدی در روابط دو کشور بگشاید، نه تنها از طریق مذاکره بلکه با حزم حزب الله در سیستم سیاسی لبنان. تا ماه می 2010 برنن دستیار وقت رئیس جمهور در امور امنیت داخلی و ضد تروریسم در یک سخنرانی تایید میکنه که دولت به دنبال راههایی برای تقویت عناصر میانه رو، همونی که همش میگن بین بد و بدتر، اینا مادریتن، اینا اصلاح طلبن، اونجا راجبه اونم دقیقاً همین الفاظو به کار میبرن، برای تقویت عناصر میانه رو در درون حزب الله. حالا اصلا حزب الله آخه چجوری میتونه میانه رو داشته باشه؟ و اینا اشتباه نمیکنن، اینا میدونن که این چه جانورانی هستن آدمای حزب الله و اینطوری نیستش که فکر کنی سادن و گول خوردن و اصلا از این خبران نیست. دقیقاً میدونن دارن چی کار میکنن، ولی خب پول دیگه، مسئله پول داستان که میان از این حرفا میزنن، از این اصطلاحات رو به کار میبرن. به گفته اعضای پروژه کاساندرا، این که اون جایی که میگه که به گفته اعضای پروژه کاساندرا، چون این پروژه عده آدم دارن روش کار میکنن، منظورشون اون کسایی که داشتن روی این کار میکردن. واسطه لبنانی به گفته اعضای پروژه کاساندرا و سایرین، خواست دولت برای تصور یک نقش جدید برای حزب الله در ترکیب
با میل به مذاکره با ایران بر سر برنامه هسته‌ای در عمل تبدیل به عدم انگیزه برای اقدام خصمانه علیه عاملین رده‌بالای حزب الله شد. یعنی در حقیقت همین این بهونه مذاکره با ایران باعث شد که قاچاقچیای حزب الله رو دستگیر نکنن به همین راحتی. یعنی واقعا به نظر من به مردم آمریکا ظلم شده اینجا. واسطه لبنانی معاملات سلاح علی فیاد، من یه عکسایی پیدا کردم که نوشته بود شهید احمد علی فیاض البته می نویسن. حالا نمیدونم این احمد علی فیاض همین علی فیاضیه که اینجا دارن میگن یا این علی فیاض کس دیگه است. به هر حال واسطه لبنانی معاملات سلاح علی فیاض در بهار 2014 در پراگ دستگیر شد. که حالا در ادامه میگه که چرا دستگیر شده این. وی مظنون به عملیات رده بالا برای حزب الله بود و به باور مأموران به رئیس جمهوری روسیه ولادیمیر پوتین تهیه کننده کلیدی سلاح در عراق و سوریه گزارش میداد. یعنی این اینجوری کار میکرد، سلاح و پوتین در اختیارشون میذاشت، پوتین به کمک دولت اوکراین و چند تا از این لبنانیام توی اوکراین بودن و برای همین این داستان پرونده فساد بایدن تو اوکراین و اینا من مطمئنم به این قضیه ربط پیدا میکنه. اگه تحقیقات روش بکنن به اینجا هم میرسه. و بعد جمهوری اسلامی هم که پول درگردش رو در اختیار میذاره، حزب الله لبنان عواملش دارن این کار رو انجام میدن و از یه طرف هم کوکائین هم که دولت ونزوئلا میده. اینجوری داشتن با هم کار میکردن. بعد میان مواد شیمیایی حتی میگیرن توی همین کار، توی همین معاملاتی که میکنن با مدارکی که توی این پروژه کاساندرا به دست میارن، متوجه میشن که اینا حتی مواد شیمیایی هم، یعنی سلاح شیمیایی در حقیقت در اختیار بشار اسد و حزب الله لبنان گذاشتن. ببینید اینی که میگفتن که بشار اسد شیمیایی استفاده کرده در سوریه، بعد گفتن نه تقصیر داعش بود. اینجا الان یه ساین هستش که به وسیله همین عوامل حزب الله مواد شیمیایی هم تهیه شده، یعنی سلاح شیمیایی هم تهیه شده. مگه اینکه اگه داعش استفاده کرده باشه پس حزب الله بهشون داده که تقریبا نشدنیه. یا اگر شدنی هم باشه یعنی که پس حزب الله و داعش هم یکی هستن، با هم دارن همشون فقط مردم رو سر کار گذاشتن. فیاض که در دادگاه ایالات متحده بابت جرایمی همچون برنامه‌ریزی برای قتل کارکنان دولت ایالات متحده، تلاش برای تهیه پشتیبانی مادی برای یک سازمان تروریستی و تلاش برای دستیابی، انتقال و استفاده از موشک‌های ضد هوایی محکوم شده بود، نهایتاً به لبنان فرستاده شد. در پراگ دستگیر میشه. دولت آمریکا با اینکه حکم داشته ازش و این همه جرم انجام داده بوده ولی اینو تحویل نمیگیره، دولت اوباما. و اینو آخر سر بعد 1-2 سال انقدر پوتین فشار میاره به دولت پراگ تا اینو ولش میکنن و اینا برمیگره میره به لبنان. به باور مقامات کنونی ایالات متحده وی اکنون به فعالیت‌های خود بازگشته و پیکارجویان در سوریه و سایر نقاط به سلاح‌های سنگین روسی مجهز میکنند. این مقاله در ضمن سال 2016 2017 در اومد. فکر کنم 2017 در اومده، یعنی اینی که داره میگه مال 3 سال پیش این اطلاعات. یعنی 3 سال پیش این مقاله بیرون اومده. اعضای پروژه کاساندرا میگویند مقامات دولتی همچنین تلاش‌های آنها در رهگیری دیگر سرکردگان حزب الله از جمله فردی معروف به شبح را مسدود یا تضعیف کردند که این امر موجب شد علیرغم وجود ادعانامه علیه آنها در ایالات متحده سالها فعال بمانند. یعنی طرف داشته قشنگ تو آمریکا کارشو میکرده، اجازه نمیدادن اینو دستگیرش بکنن و میدونستن که این آدم خلافکاره. افرادی که به این پرونده آشنا هستند میگویند شبح یکی از اسمشو گوشه بودن شبح، چون هیچ عکس مکسی مثل که ازش نتونستن پیدا کنن. شبح یکی از بزرگترین قاچاقچیان کوکائین به ایالات متحده و سایر دنیاست. یکی از تامین کنندگان سلاح‌های متعارف و شیمیایی برای بشار اسد به منظور استفاده علیه مردم خود بوده. اینا مطالبی که تو این مقاله کاساندرا نوشته شده، یعنی اون عوامل مبارزه با مواد مخدر آمریکا
به این اطلاعات دست پیدا کردن. یعنی میخوام بهتون بگم که فکر نکنین ریپابلیکن ها مدرک پیدا کردن یا دموکرات ها مدرک پیدا کردن یا یه کسایی که ضد جمهوری اسلامی ان، دشمن جمهوری اسلامی ان، میخوان مثلا بر علیهش چیزی درست بکنن، نیست. نه، اونا داشتن روی مواد مخدر تحقیق میکنن، به این چیزا میرسن و متوجه میشن که اینا سلاح متعارف شیمیایی برای بشار اسد تهیه میکردن. این چیزی که اینجا نوشته اینا 100% مدرک دارن ازش، یعنی همینجوری رو هوا نمیگن. یه جایی اینا از دست اینا گرفتن مواد همین سلاح شیمیایی و اینجور چیزا رو. هنگامی که ماموران پروژه کاساندرا و سایر محققان مکررن به دنبال دستگیری و رسیدگی به فعالیت عبدالله صفی الدین، اینم خیلی مهمه، فرستاده ویژه حزب الله به ایران بودن. این عبدالله صفی الدین فرستاده ویژه حزب الله در ایران بوده، ولی اینجوری که اینجا داره میگه توی آمریکا داشته فعالیت میکرده. به باور آنها وی محور اصلی شبکه فعالیت‌های مجرمانه حزب الله بوده. به گفته 4 مقام سابق که دسترسی به اطلاع مستقیم از پرونده داشتند، وزارت دادگستری دولت اوباما مانع از این امر میشه، یعنی مانع از دستگیری این آدم میشه. به گفته نیروهای اجرایی پروژه کاساندرا، دولت همچنین تلاش مکرر اعضای پروژه برای متهم کردن شاخه نظامی حزب الله به عنوان یک شبکه فعال فدرال جرائم سازمان یافته به وسیله یک ساختار مافیایی اخاذی قاچاق بارها رد کرد. این همه مدارک دارن از این که اینا دارن قاچاق میکنن، حاضر نشدن حزب الله رو توی مثلا لیست سازمان‌های تروریستی قرار بدن یا اینکه بیفتن دنبالشون تو دنیا که حداقل جلوی این فعالیت‌های مجرمانه‌شون که مواد مخدر دارن به مردم اروپا و آمریکا میدن. ببینید این سیستم، من قبلا هم گفتم اینا به هیچ آدمی رحم نمی‌کنن. فکر نکنید مثلا میخوان از مردم ایران بکنن بدن به مردم آمریکا یا بدن به مردم اروپا، اصلا اینطوری نیست. اینا فقط میخوان خودشونو، به فکر فقط منافع خودشون هستن. اینی که میگن گلوبالیسم، یعنی واقعا تمام این گلوب، تمام این کره زمین براشون یک معنی رو میده و اون اینه که چجوری میتونن ازش اون چیزی که میخوانه به دست بیارن. فرقی براشون نمیکنه که کدوم ملت، کدوم کشوره، هیچی از این چیزا رو ندارن. به هر حال و دولت اوباما که بهش جایزه صلح نوبل دادن قبل از اینکه اصلا رئیس جمهوریش شروع کنه، ببینید این جایزه صلح نوبل چه چیز الکیه. یعنی اصلا به هر کس جایزه صلح نوبل دادن شما باید روتون رو بکنین اونور برین دیگه. وقتی که اوباما صلح نوبل، جایزه صلح نوبل گرفته، همین دولتی که جایزه صلح نوبل گرفته جلوی تجارت، یعنی اجازه نمیده که از تجارت مواد مخدر تو کشور خودش و توی اروپا جلوگیری بشه. صحبت صدها تن کوکائین فقط، حالا مواد مخدر دیگه‌اش به کنار. مقامات دولت سابق اوباما از اظهار نظر در مورد هر پرونده اجتناب کردند، اما یادآور شدند که وزارت خارجه تصمیم دولت چک برای عدم استرداد فیاض را محکوم کرد. خیلی هنر کردن، فقط رفتن محکوم کردن که چرا اینو ما تحویل ندیم، ولی اصلا فشاری به دولت چک نیاوردن که اینو تحویل بگیرن. بسیاری از آن چون می‌خواستن که مذاکراتشون مثلا به نتیجه برسه. بسیاری از آنها با شرط حفظ هویت گفتند که با اهداف سیاسی وسیع‌تر هدایت می‌شدند که این اهداف شامل کاهش تنش با ایران و مهار کردن برنامه هسته‌ایش و آزادسازی حداقل 4 زندانی آمریکایی در تهران بود. فکر کنم یکی از اون 4 زندانی همین جیسون رضاییان بود که بابت اونم یه پول گردنکلوف به جمهوری اسلامی دادن. یعنی اینا همش فیلم و نقشه است، فیلم و نقشه بود و این تجارت مواد مخدر هم راحت میشد جلوشو گرفت و حتما میشد به عنوان یک برگ برنده برد سر میز مذاکره و گفتش که شما یه همچین کثافتکاری کردین، آبروتون رو ما تو دنیا میبریم، بیاین کوتاه بیاین. ولی اینطوری نبود. اینا میخواستن باج بدن به جمهوری اسلامی به خاطر اینکه برنامه این بود که جمهوری اسلامی تبدیل به یک کره شمالی دیگه بشه، در نهایت به سلاح هسته‌ای هم دست پیدا بکنه و بتونه مردم ایران هم نهایتا هر جا که میتونه سرکوب بکنه، عین کره شمالی دیگه، و ایران رو کامل از بین ببره. یعنی اگر ترامپ سر کار نیامده بود یه همچین آینده‌ای تقریبا در انتظار همه ما بود. حالا دیگه مردم هر چقدر تلاش میکردن اونا میتونستن به جایی برسن، ولی سناریویی که این ریخته شده بود این بود که همینجوری دست اینا رو وا بذارن و بعد در ضمن این آدمای شرور توی دنیا میشن چی؟ میشن دقیقاً عین این فیلم‌های مافیایی هستش که شرخر میفرستن یه جایی که باج بگیرن. این آدمای شروری که توسط این شبکه‌ها در آمریکا و در اروپا توسط سیاستمداران بزرگ حمایت میشن، همون شرخران که بفرستن به کشورهای دیگه، بفرستن به عربستان، بفرستن به این کشورهایی که
بعد باج بدن، باجشون رو بگیرن، همه دنیا رو ناامن کنن، از خود مردم باج بگیرن، بگن ما باید با این آدمای ناامن کننده بجنگیم، اینا رو باید کنترل کنیم، بگیریمشون، از این حرفا. به گفته کوین لوئیس، سخنگوی کاخ سفید و وزارت دادگستری دولت اوباما، همواره یک سری عملیات یکپارچه علیه حزب الله هم از طریق تحریم‌های سخت و هم از طریق عملیات اعمال قانون قبل و بعد از قرارداد ایران هم برجام وجود داشته. این حرفا هم همیشه الکی میان میزنن دیگه، الکی دو سه تا تحریم بی اثر میذارن و بعد میگن ما فشار آوردیم، ما داریم فلان میکنیم، ولی پشت قضیه یعنی در عمل یه کار دیگه میکنن، ولی در ظاهر تحریم هم کردن و مثلا 2 تا اعلامیه هم دادن. مثل همین اپوزیسیون فیک صادراتی که میاد 2 تا فوش الکی به جمهوری اسلامی میده، یه چیز کوچیک به جمهوری اسلامی میگه، ولی از اون ور فقط میره به بقیه کسایی که به جمهوری اسلامی دارن مبارزه میکنن ضربه میزنه و صدمه میزنه. اینو ما بارها و بارها دیدیم، یعنی مثالهای زیادی داره، یه دونه 2 تا مثال نداره. نمیگم همه کسایی که این کارو میکنن اپوزیسیون صادراتی ان، ولی بیشترشون اپوزیسیون صادراتی ان. دلیل اینکه اینو مقایسه کردم، میخوام بهتون بگم که این یه تکنیکه که همه جا به کار میره. من اینو تو صدای آمریکا فهمیدم که اصلا مدل و الگوی جمهوری اسلامی از آمریکا رفته، یعنی این الگوی آخوندا نیست، این الگویی که از اونجا سوار کردن. دقیقاً همون سیستم مجیزگو پروری و چجوری آدمای ضعیف رو تو پست‌های حساس قرار بدی که بتونی کنترلشون بکنی، که اوباما هم یکی از همون آدم ضعیفا بوده. این در حالیه که مقامات پروژه کاساندرا یادآور میشوند که دستگیری‌ها در اروپا پس از پایان مذاکرات با ایران صورت گرفته و پس از چندین سال بسته شدن پرونده‌ها توسط وزارتخانه‌های دادگستری، خارجه و سایر سازمان‌های آمریکایی. یعنی اونا زورشون رو زدن که این دستگیری‌ها صورت نگیره، ولی اینا رفتن این دستگیری‌ها رو هر جوری بود از راه‌های قانونی دیگه بالاخره یه سریاشو انجام دادن. چند پروژه همکاری چند ملیتی برای خود به گفته آنها وزارت دادگستری هرگز پرونده اتهامات کیفری علیه مظنونین دستگیر شده در اروپا را تشکیل نداد. وزارت دادگستری اوباما. این شامل یک تاجر برجسته لبنانی می شود که قبلا توسط وزارت خزانه‌داری بابت استفاده از روابط تنگاتنگ با عناصر تروریستی و بازرگانی حزب الله به منظور پاکسازی محموله‌های حجیم پول غیرقانونی برای سازمان‌هایی در سراسر آسیا، اروپا و خاورمیانه تعیین شده بود. من واقعا خودم وقتی اینو خوندم باورم نمیشد. رفتم 2 مرتبه متن انگلیسیشو نگاه کردم، دیدم آره همینه. یعنی خود وزارت دادگستری، خود وزارت خزانه‌داری یه نفر رو فرستاده که با حزب الله همکاری بکنه برای اینکه اینا راحت‌تر بتونن این محموله‌های پولیشون رو جابجا بکنن. حالا چه توضیحی پشت اینه من توی این مقاله متوجه نشدم واقعا. این پروژه یکی از همون مدارک اوباما گیت، یعنی فساد و رسوایی دولت اوباما یکی از به نظر من اون گره‌های خیلی درشتش همین پروژه کاساندراست. از همینجا رد خیلی از فسادهای دیگر رو میشه پیدا کرد. یک مقام نه اینو که نمیخوام مثلا بخونم، ببخشید من اینو مشقامو خوب انجام ندادم، فقط یه دور خوندم این مقاله رو، برای همین دقیقاً یادم نمیاد که کدوم قسمتاشو میخواستم حتما برای شما بخونم، ولی همینجوری دارم میرم جلو دیگه. شما منو ببخشید که مشقامو انجام ندادم. کاترین باور، یکی از مقامات خزانه‌داری دولت اوباما، در یک شهادتنامه کمتر مورد توجه قرار گرفته در فوریه گذشته به کمیته امور خارجی مجلس نمایندگان گفته که تحت دولت اوباما این تحقیقات مربوط به حزب الله به دلیل ترس از برهم زدن روابط ایران و توافق هسته‌ای دستکاری شدند. یعنی مالکشی کردن برای جمهوری اسلامی به بهونه اینکه ما داریم الان با اینا معامله میکنیم. اینی که هی ترامپ میومد میگفت این دیزاستر دیل بوده، این چیزا هم داشته، در صورتی که خیلی راحت میتونستن این پرونده رو بردارن ببرن رو میز مذاکرات بذارن و از جمهوری اسلامی باج بگیرن به جای اینکه بهش باج اضافه بدن. تو اون شرایط تحریم وحشتناکی که آخر احمدی نژاد تقریبا جمهوری اسلامی به دست و پای آمریکا افتاده بود که تحریم‌ها رو زودتر بردارن.
3 ماه بعد از اینکه دولت روحانی سر کار اومد رفتن دست دادن، برای اولین بار وزیر خارجه ایران با وزیر خارجه آمریکا دست دادن با هم و یه عقب نشینی بزرگ کرد جمهوری اسلامی به خاطر اینکه تحریما بهش فشار آورد، ولی در عوضش ببین چه باجایی گرفته. به گفته بایر که در اواخر سال 2015 مدتی تحت عنوان مشاور سیاسی امور ایران در دفتر تأمین مالی تروریسم وزارت خزانه‌داری فعالیت می‌کرده، برخی از کارگزاران حزب الله با دستگیری، صدور کیفرخواست یا تعیین به وسیله وزارت خزانه‌داری که دسترسی اونها به بازارهای مالی آمریکا رو مسدود می‌کرده، مورد پیگیری قرار نمی‌گرفتند. یعنی همه آدما رو هم پیدا می‌کردن، می‌دونستن کیا دارن این خلافا رو می‌کنن، ولی اصلا پیگیری نمی‌رفتن بگیرنشون. و سایر تسهیل کنندگان حزب الله که در فرانسه، کلمبیا، لیتوانی دستگیر شده‌اند به ایالات متحده استرداد نشده یا مورد کیفرخواست قرار نگرفتن و بعداً اونجا هم ولشون کردن رفتن. برای مثال دیوید آشر گفت مقامات دولت اوباما درباره از خود راندن تهران، اینجا این در ضمن این ترجمه رو هم دوستان توییتر انجام دادن، بعضی وقتا جمله بندی یعنی ویراستاری هم نشده، من بعد یه ویراستاری میکردم اینو، من وقتی میخونم بعضی وقتا میبینم که یه خورده جای فعل و فاعل عوض شده، ولی من اینو درست میکنم و براتون به صورت PDF روی همین کانال تلگرام میذارم متن فارسیشو که بریم بخونید، تا اونجا که بتونم درستش میکنم میذارم براتون اونجا که کلشو خودتون بریم بخونید. اینو من برای چی بولد کردم؟ بذاریم بخونم. هرچه اینو باز یکی از همین کارکنان پروژه کاساندرا، اگه من اشتباه نکنم به اسم دیوید اشر، داره میگه هرچه به قرارداد هسته‌ای نزدیکتر میشدیم فعالیت‌ها کمتر میشدن. بخش اعظم این ظرفیت، چه عملیات ویژه، چه اجرای قانون، چه تعیین از طرف خزانه‌داری به منظور تحریم و قطع دسترسی و حتی پرسنل تخصیص داده شده به این مأموریت تا پایان دولت اوباما تقریباً تا آخرین قطعه تخلیه شده. یعنی دولت اوباما وقتی که متوجه میشه که یه جایی سازمان مبارزه با مواد مخدر از زمان دولت بوش البته شروع میکنن، از 2008 شروع کردن، 2009 یعنی آخر دولت بوش بوده شروع کردن، متوجه میشه که میبینه یه همچین پروژه در جریانه و میره هر جوری هست جلوی این پروژه رو بگیره و یعنی اون سال 2016 که داره دیگه تحویل میده دولتو، دیگه این کلا این پروژه رو خوابونده و دیگه این تحقیقات کاملا خوابیده، با اینکه به جایی با خوبی رسیده بود. اون علی فیاض رو توی پراگ اینا ردشو میزنن و دستگیرش میکنن و قرار بودی که برن تحویل بگیرن که نمیگیرن دیگه هیچ وقت. طبق گفته اعضای سابق کارگروه و دیگر مقامات فعلی و سابق ایالات متحده، در نتیجه این اقدامات دولت ایالات متحده نظارت خود را نه تنها در زمینه قاچاق مواد مخدر و سایر فعالیت‌های جنایتکارانه بین‌المللی و در سراسر جهان که در مورد توطئه‌های غیرقانونی حزب الله با مقامات ارشد دولت‌های ایران و سوریه و ونزوئلا و روسیه تا رده رؤسای جمهور نیکولاس مادورو، اسد و پوتین از دست داد. یعنی قشنگ ضربه زدن به آمریکا. این که ترامپ میاد میگه اوباما گیت، واقعا به نظرم به خاطر همین کارش اوباما میتونه بیفته زندان. نه اوباما، حتی بایدن و تمام اون اعضای دولتش که از این ماجرا خبر داشتن و حرفی نزدن بعد بیفتن زندان، یعنی بعد جرم جنایی انجام دادن بعد بیفتن زندان همشون. خیانت هم کردن به دولت آمریکا. اینا دیگه چجوری سردسته مواد مخدر رو دستگیر نمی‌کنن؟ خب یعنی خودشون هم دارن تو این قضیه یه نفعی میبرن دیگه، پس خودشون هم تو این تجارت مواد مخدر دخیلن. حالا به گفته کلی، مأمور ناظر DEA و هدایت کننده پرونده حزب الله، این سازمان حزب الله آنها یک سازمان شبه نظامی با هم، اون داره میگه، یعنی به گفته کلی مأمور ناظر DEA و هدایت کننده پرونده حزب الله، آنها یک سازمان شبه نظامی با اهمیت استراتژیک در خاورمیانه بودند و ما شاهد بودیم که تبدیل به یک توده جنایتکارانه بین‌المللی شدند که میلیاردها دلار برای خطرناکترین فعالیت‌ها از جمله برنامه سلاح شیمیایی، هسته‌ای و ارتش‌هایی که باور دارند آمریکا دشمن قسم خورده آنهاست انجام دادند. وی پرسید اگر آنها قوانین ایالات متحده را نقض می‌کنند چرا نمی‌توانیم آنها را به عدالت بسپاریم؟ یعنی قشنگ دارن تو خود آمریکا بر علیه آمریکا کار می‌کنن، نمیذارن برن بگیرنشون.
ببینید این فساده که من میگم که در دولت آمریکا فساد است، این فساد واقعیه، وجود داره. دولت ترامپ یه دولت متفاوته. من بارها توی مصاحبه‌های مختلف یا لایوهای مختلف گفتم، از همون روز اول گفتم در آمریکا انقلاب شده وقتی که ترامپ اومد سر کار. برخلاف تمام اصولی که در آمریکا انجام میشد ترامپ اومد سر کار و یک سنت شکنی اساسی انجام شد و یک انقلاب شده. برای همین هم از روز اول هی دارن میزننش. تمام این میدیایی که افتادن دنبال پروژه این که روسا ترامپ آوردن سر کار یا اوکراینیا نمیدونم فلان کردن و اینا، حتی بردنش استیزایش هم بکنن و آخر سر باختن و موفق نشدن به خاطر اینکه چیزی نداشتن. و این میدیایی که از صبح تا شب راجع به این چیزا حرف میزد، یک کلمه راجع به این کثافتکاری دولت اوباما حرف نزد. بعد از اینکه این مقاله در اومد، نه تنها اونا حرف نزدن، من و تو و ایران اینترنشنال و وایس آف امریکای فارسی و رادیو فردا هیچ کدوم اینا حرف نزدن. به نظر من باید تحقیق بشه که متوجه بشیم چرا این رسانه ها این پرونده به این مهمی رو ایگنور کردن یا اینکه انکار کردن، هیچ چی راجع بهش حرف نزدن و به مردم اطلاع رسانی نکردن راجع به همچین چیزی. پروژه کاساندرا ریشه در یک سلسله تحقیقات پس از عملیات 11 سپتامبر داره که هر کدوم با مسیرهای پیچیده به حزب الله به عنوان مظنون جنایت جهانی ختم می‌شدن. یکی از اقدامات چند تا پروژه مختلف بوده تا بعد رسیده به کاساندرا. همین دنبال زدن رد تجارت مواد مخدر که بودن به یه جاهای جالبی میرسن. از جمله این که متوجه میشن که بذار اینا رو از رو بخونم. هم حزب الله و هم ایران به ساختن انبارهای مهمات جنگی، زرادخانه نظامی خود و انتقال هزاران سرباز و اسلحه به سوریه ادامه دادن. بعد از اینکه این به اصطلاح این دیل JCPOA یا برجام انجام شد، بازم هم حزب الله هم ایران به ساختن انبارهای مهمات جنگی، زرادخانه نظامی خود و انتقال هزاران سرباز و اسلحه به سوریه ادامه دادن. به یاری عقب نشینی نظامی ارتش آمریکا از عراق، ایران توانست با کمک حزب الله کنترل و تأثیر خود را بر بخش‌های گسترده‌ای از این کشور ویران شده و جنگ زده تحکیم کند. منم همینو بهتون گفتم، یادتونه گفتم که قصداً جا رو خالی کردن برای اینکه جمهوری اسلامی بیاد توی عراق و همه عراق رو بگیره. برای چی؟ چون جمهوری اسلامی یکی از همون شهرخراست، یکی از همون کسایی که میاد شهر درست میکنه کنار کشورهای ثروتمند و مجبورشون میکنه که باج بدن به اون کمپانیای بزرگ. و در ضمن خب خود ایران هم که مهمترین رقیب اون کمپانی‌ها میتونه باشه در آینده، اونم کامل دارن از بین میبرن، حتی طبیعتش هم از بین میبرن. در سالهای پس از حملات تروریستی 11 سپتامبر، هنگامی که کانون توجه واشنگتن در جای دیگری بود، حزب الله و ایران در امتداد راهروی کوکائین با دولت‌هایی از نوک آمریکای جنوبی تا مکزیک بر ضد ایالات متحده پیوند و اتحاد ایجاد کردند. الکی افغانستان و عراق علم کردن، جمهوری اسلامی رو آزاد گذاشتن بره هر غلطی دلش میخواد بکنه، قشنگ توی آمریکای جنوبی نفوذ بکنه و بره تجارت کوکائین. و این داستانی که تو ایران انقدر کوکائین زیاد شد همزمان با دوره احمدی نژاده، یعنی خود این کوکائینی که به ایران میومد باز به وسیله خود جمهوری اسلامی وارد ایران میشد. این استراتژی در بولیوی، اکوادور و ونزوئلا کار کرد که موجب خروج DEA از آنجا شد. یعنی جمهوری اسلامی نفوذ کرد تو بولیوی، اکوادور و ونزوئلا و باعث شد که DEA آمریکا رو از اون کشورها بیرون بکنن. DEA همون نهاد مبارزه با مواد مخدره که قبلا با دولت‌های قبلی اینا معامله کرده بودن که اینا از همونجا رصد بکنن این قاچاقچی مواد مخدر و جلوشون رو بگیرن. دولت‌های بولیوی و اکوادور و ونزوئلا این عوامل DEA رو از کشورهاشون بیرون کردن. پایگاه‌های استراتژیک و مشارکتی که برای ایالات متحده نقش سنگر و قلعه کارزار مبارزه با مواد مخدر داشت رو هم تعطیل کردن. بر اساس مصاحبه‌ها و اسناد در ونزوئلا، رئیس جمهور هوگو چاوز شخصاً با رئیس جمهور وقت ایران محمود احمدی نژاد و حزب الله در زمینه قاچاق مواد مخدر و فعالیت‌های دیگر با هدف تضعیف نفوذ ایالات متحده در منطقه همکاری داشت. من امیدوارم که این بحث خسته کننده نباشه براتون. به هر حال تو کامنت ها به من یه خبری بدین اگر خسته کننده شد. یکی از تجار ونزوئلا، این جالبه، یکی از تجار ونزوئلایی متولد سوریه، ولید ماکلد، حالا اسم عربیش نمیدونم چجوری میشه، به لاتین نوشتم ولید ماکلد،
با نام مستعار پادشاه پادشاهان که در سال 2010 در کلمبیا به اتهام حمل 10 تن کوکائین در ماه 10 ماه کوکائین در ماه به ایالات متحده بازداشت شده بود، در حالی که در بازداشت به سر می‌برد ادعا کرد که 40 ژنرال ونزوئلایی که از او دستمزد و حقوق دریافت می‌کردن با مدارک و شواهدی که داره نشون میده که ده‌ها تن از مقامات ارشد ونزوئلا در قاچاق مواد مخدر و سایر جرایم دخیل بودند. اما او خواست که به عنوان شاهد محافظت شده و برای همکاری به نیویورک فرستاده بشه، اما کلمبیا، یک متحد ثابت آمریکا، در عوض اون رو به ونزوئلا تحویل داد. یعنی بعد از اینکه این اومد گفتش که ونزوئلایی‌ها همشون خودشون قاچاقچیان، ژنرالشون با من بهشون خودم پول دادم، دولت کلمبیا به جای اینکه به آمریکا تحویلشون بده دادشون به ونزوئلا، داد این آدما رو به ونزوئلا که احتمالاً یه بلمدای سرش آوردن دیگه اونجا. در صورتی که دولت کلمبیا دوست دولت آمریکاست، فکر کنم از دولت آمریکا اصلا اید یعنی کمک میگیره. دلیل اینکه دولت کلمبیا جرئت میکنه همچین کاری بکنه چراغ سبز کاخ سفیده، وگرنه هیچ وقت دولت کلمبیا جرئت نمیکنه همچین کاری بکنه. بارها توضیح میدن که اگر ما به یه دونه از این آدما رو میتونستیم بگیریمشون، یعنی دولت اوباما اجازه میداد یه دونه از این آدما رو بگیریم، تمام شبکه رو میتونستیم از کار بندازیم. بارها اینو توی مقاله میگن و هیچ وقت دولت اوباما اجازه نمیده این کار، یعنی هر میشه نزدیک میشن به اینکه اون آدما رو بگیرن، نمیذارن. در عوض به لطف موفقیت نقش دی‌ای در همسایگی کلمبیا، اکنون کشور ونزوئلا بخشی از شاهراه اصلی تجارت کوکائین به ایالات متحده شده. این منطقه همچنین به یک منطقه فوق‌العاده مهم و ارزشمند استراتژیک برای حزب الله و ایران در حیات خلوت ایالات متحده تبدیل شده بود، از جمله اردوگاه‌هایی که آنها برای آموزش شبه نظامیان شیعه تأسیس کردند. توی ونزوئلا اردوگاه برای تربیت شبه نظامی شیعه تربیت کردن که موی دماغ آمریکا هم بشن، مردم آمریکا رو هم بترسونن و مجبور بکنن مردم آمریکا که توجیه بکنن که ما چرا باید الان مثلا این همه ارتش الان مثلا فرض کن بذاریم تو مکزیک، 2 تا ناو هواپیما برام بعد اونجا تو سواحل کلمبیا بعد پارک بکنیم، حالا مثلا پولش هم مردم آمریکا بدن دیگه، به خاطر اینکه اینجا یه سری دیوونه اسلحه دارن و ممکنه برای ما مشکل درست بکنن، ولی خودشون در حقیقت داشتن اجازه این کارو میکردن. یعنی میخوام بهتون بگم این کارتل بانک‌ها و مواد مخدر، اسلحه سازا و اینا واقعا کثیف‌ترینان، یعنی اصلا پرونده هاشون دیگه سیاه‌تر از بزرگترین ظالمترین پادشاهان یا چه میدونم حاکمان جهانه، از استالین هم بدترن به لحاظ بیرحمی که به همه مردم دنیا دارن. من اینجا بعد باز یه مطلب دیگه رو براتون بگم. یه چیز دیگه هم آماده کرده بودم. ببینید چون خیلی طولانی میشه نمیخوام از رو بخونم، ولی حالا بذارین یه تیکه دیگه هم بخونم. به گفته برخی از افراد آگاه، این موناکو اسم یک کسیه. موناکو مشاور تیم ضد تروریستی اوباما نگرانی خود را نسبت به استفاده از قانون ریکو علیه رهبران حزب الله و امکان عملیات تلافی جویانه آنها نشان داد. به گفته آنها به نظر می رسید که مقامات ارشد دولت اوباما از این که تحقیقات پروژه کاساندرا به رهبران ایران و حزب الله رسیده و اینکه چه راههای سیاسی پیشگیرانه‌ای در این باره وجود دارد آگاهی داشتند. کاملا میدونستن که این داستان کثافتکاری تجارت مواد مخدر که با پول اون تجارت مواد مخدر در حقیقت داشتن از پوتین اسلحه می‌خریدن و اسلحه غیر متعارف، یعنی حتی سلاح شیمیایی می‌خریدن به وسیله اوکراین و میدادن به بشار اسد و اون جنگجویان تو سوریه رو تجهیز می‌کردن باهاش. این رو دولت اوباما قشنگ میدونستن همشو، ولی نه یک کلمه حرف میزنن، نه میبرن در مذاکراتشون مطرح میکنن، نه هیچ بهره برداری سیاسی ازش میکنن، در عوض میپوشونن، لاپوشونی میکنن که کسی متوجهش نشه. اینو من براتون میذارم توی اون توی تلگرام، ولی فقط اینجا یه چیزی رو بهتون بگم که
چون الان پیداش نمی‌کنم، هایلایتش کرده بودم پیداش نمی‌کنم. یه خط هواپیمایی بوده در ونزوئلا که عکس اونو فکر کنم اینجا دارم، میتونم اونو واسهتون بهتون نشون بدم که این خط هواپیمایی، بله این خط هواپیمایی به اسم، یه اسم عجیب غریبی داره کاناسوسی همچین چیزاییه. این خط هواپیمایی قشنگ آمریکایی‌ها متوجه میشن که هر هفته یه دونه هواپیمای بزرگ مسافربری مال همین خط هوایی از ونزوئلا میره دمشق، از دمشق هم میره تهران، که این داشته کوکائین میبرده اونجا و بعدم احتمالاً به ایران و بعد اسلحه برمیگردونده به ونزوئلا. اینا متوجه این قضیه میشن که این خط رو پیدا میکنن و بعد یکی دیگه از راههای پولشویی هم این بوده که ماشین دست دوم از آمریکا می‌خریدن می‌بردن شمال غربی آفریقا، یک کشور دیگه، نه نیجریه ولی نزدیک نیجریه است. یعنی می‌خوام بهتون بگم که این رد پای جمهوری اسلامی می‌بینین تو آفریقا کجای تو نیجریه است. نیجریه بزرگترین دارنده نفت آفریقاست و یکی از جاهایی که جمهوری اسلامی توش پولشویی میکنه به وسیله همین اسلامیونی که همین شیعه سازی که توی نیجریه کرده. هر جا جمهوری اسلامی پاشو میذاره کثافتکاریه، مطمئن باشین هیچ چیز اتفاق خوبی نمیفته اونجا. به هر حال این ماشینا رو میآوردن، ماشین دست دوم از آمریکا میآوردن به همین آفریقا و توی آفریقا میفروختن و اینجوری این پولا رو هم تمیز میکردن. پول مواد مخدر رو باش ماشین می‌خریدن میآوردن تو آفریقا میفروختن، دو مرتبه برمیگشته اون بانک لبنانی هم که کمک میکرده بهشون و اون هواپیما هم که مواد مخدر رو براشون خیلی راحت بار میزدن و میآوردن دمشق، یه دور اونجا خالی میکردن تحویل حزب الله میدادن، بعدم میآوردن ایران، هم احتمالاً یه بخشش هم توی ایران پخش میشده که برای همینم کوکائین اینقدر زیاد شد توی ایران و زیاده و چندین بار خواستن که مثلا ریشه‌شو پیدا بکنن، چون کوکائین مال آمریکای جنوبیه و نمیتونه جور دیگه ای به ایران برسه، فقط باید با هواپیما برسه یا با کشتی. به هر حال یعنی از مرزهای همسایه نمیاد تو، منظورم اینه. اینم از این. من سعی میکنم هفته آیندهم یه لایو دیگه در این زمینه بذارم، یه مقدار وقت خودم بیشتر اینو بخونم که کاملتر بهتون بگم، ولی تقریبا بیشترشو بهتون گفتم، بیشتر اون قسمتی که بعد میدونستیم و سانسور شده شدیداً توسط تمام رسانه‌های معروف و پرمخاطب. این داستان به این مهمی سانسور شده، داستانی که چندین دولت درش فعالیت داشتن، حضور داشتن و شما ببینید اصلا چیز مشابه این در هیچ جای دنیا پیدا میکنین که 4 تا رئیس جمهور و رهبر و اینا مال کشورهای مهم دنیا توش دست داشتن و سالی حدود توی یکی از این مدارکی که داره نشون میده خودشون که دارن میگن حزب الله سالی 1 میلیارد دلار، حالا نمیدونم منظورش گردش مالیه یا فقط سوده، از این تجارت داشتن پول میبردن. حتی اگه 1 میلیارد گردش مالی هم باشه این سالی چند صد میلیون دلار سوده که این سود و این درآمد صرف خرید سلاح و کشتن مردم و آتش پراکنی در منطقه و جهان شده و این پرونده رو هیچ کدوم از رسانه‌های معروف و مشهور دنیا، نه اسوسییتد پرس، نه رویترز، نه CNN، نه ABC، نه هیچ کدوم، نه BBC، هیچ کس به این پرونده نپرداخته. یعنی در حد همین اطلاعاتی که من الان بهتون دادم که خودم فقط یه دور نشستم این مقاله رو از اول تا آخرش رو خوندم و این چیزا رو آوردم بهتون گفتم، در همین حدم بهتون نگفتن، به مردم نمیگن. چرا؟ چون خودشون پاشون گیره به نظر من، وگرنه دلیلی نداره که اینو پنهان کنن. یه بخشی از این درآمد که در آمریکا و در کشور اروپایی میمونه صرف همین کمک به ایادی جمهوری اسلامی میشه که برای جمهوری اسلامی یخ چاک میدن و همه جور هم ازش حمایت میکنن و محافظت میکنن. هر کس از جمهوری اسلامی در هر نقطه دنیا حمایت میکنه معنویات بهش میرسه، نفع مالی داره. امکان نداره نفع مالی نداشته باشه، مطمئن باشین.
بگردین ببینین نفع مالیش کجاست. این یه مسئله دیگه هم که ربطی به این قضیه نداره میخواستم بهتون بگم. یه موضوعیه که چند وقته ذهن منو مشغول میکنه به خودش و اون اینه که میبینم که این همه بلا داره سر ما میاد توی ایران و ما اصلا انگار بی‌حس شدیم، سر شدیم، نمیفهمیم چه بلایی داره سر کشورمون میاد. این کشورمون داره نابود میشه و ما به جای این که فقط فکر بکنیم به نابودی این جمهوری اسلامی که داره کشور ما رو نابود میکنه، هی کج و کوله میریم و این کج رفتن همون جدا کردنه. یعنی شما از راه مبارزه با جمهوری اسلامی جدا میشی وقتی که میری دنبال جمهوری خواهی، وقتی که میری دنبال پادشاهی خواهی، وقتی که میری دنبال فدرالیسم. شما داری از این راه جدا میشی، از راه نابودی جمهوری اسلامی. ما الان همه باید متمرکز باشیم روی نابودی جمهوری اسلامی و گذر از جمهوری اسلامی و بعد آوردن همون حکومتی که ما فکر میکنیم بهتر برای کشورمون کار میکنه. میخوام بگم چه پادشاهی، چه جمهوری، چه فدرالیسم، هر چی که میخواین در ایران آینده باشه سر کار بعد از جمهوری اسلامی حادث میشه و اگر جمهوری اسلامی از بین نره ایران از بین میره. اصلا چیزی باقی نمیمونه که شما بخواید برین چه نوع حکومتی بیارین سر کار. واقعا این خونه در حال سوختنه و هر چه زودتر ما باید بریم این آتیش رو خاموش کنیم، جمهوری اسلامی رو از بین ببریم. جمهوری اسلامی نقشه نابودی ایران کشیده. یعنی اگر به بمب اتم دست پیدا بکنه جمهوری اسلامی یا اگه داشته باشه اولین جایی که بزنه تو خود ایران میزنه، مثل همون هواپیما اوکراینی که زدن. من اینجا با اینکه دوست ندارم هیچ وقت راجع به مسائل شخصی حرف بزنم ولی یه چیزی رو با شما میخوام به اشتراک بگذارم و اون اینه که من از وقتی که اپوزیت رو شروع کردم و اپوزیت به یه جایی که رسید، تازه من توی زندگیم خودم رو پیدا کردم و دیدم که من کجای کارم و وقتی که برگشتم به این گذشته اپوزیت و اینکه این کارنامه‌اش نگاه کردم، احساس خوبی پیدا کردم و یه احساس رضایتی از خودم داشتم. یه روزی با علی جوانمردی ما توی عراق یه اتفاقی برامون افتاد که من فکر می‌کردم امروز آخرین روز زندگیمه و خیلی پشیمون بودم اون لحظه‌ای که فکر می‌کردم که الان تا چند دقیقه دیگه یا چند ساعت دیگه جونم میمیرم دیگه، تموم میشه. اون لحظات آخر داشتم به این فکر می‌کردم که چه کارهایی من نکردم و یه مقدار ناراحتیم بابت این بود که چرا من این کارا رو نکردم و حالا دارم مثلا میمیرم. ولی امروز اگر اون اتفاق برام بیفته همچین پشیمانی ندارم، چون میبینم یه کاری که دوست داشتم بکنم و کردم و یه نتیجه‌ای هم ازش گرفتم. با یه دوست خوب دیگه ای صحبت میکردیم، به من گفتش که من 2 تا از ستونهای زندگی رو پیدا کردم، یکیش عشق و یکیش ایمانه و من 2 تا ستون دیگه هم بهش اضافه میکنم و اون هست وجدان و شهامت. عشق، ایمان، وجدان، شهامت. این 4 عنصر اگه در خودتون زنده بکنین، هر کاری انجام بدین موفق میشین و از خودتون راضی میشین بعد از اینکه اون کار انجام دادین و بهترین نتیجه زندگیتون رو میگیرین، خودتون رو پیدا میکنین. اگه از هر جایی در زندگیتون شکست خوردین، این 4 عنصر رو در خودتون زنده بکنین، مطمئن باشین راضی میشین. و الان بهترین وقته که این 4 عنصر رو با هدف آزاد کردن ایران در خودتون زنده بکنین. یعنی من این راه رو رفتم و به نتیجه هم رسید، یعنی از احساس خوبی پیدا کردم راجع به کار خودم. عشق به ایران و ایمان به موفقیت داشتن، وجدان همون اخلاق درسته و شهامت اینکه میدونین که این کارو میتونین انجام بدین و اعتماد به نفس دارین و این باعث اون احساس خوب میشه. برای این عشق، برای ماندگاری این عشق شما به وفاداری احتیاج دارین، برای ایمانتون به امیدواری احتیاج دارین، برای وجدانتان عدالت خواهی داشته باشین و شهامتتون هم باید با مهر باشه، همراه با محبت باشه. این یه چیزی که من خودم تو زندگیم بهش رسیدم و خیلی به هم کمک کرد که بتونم کارامو انجام بدم. بیاین با همدیگه بریم ایران آزاد بکنیم. لازم نیست من به شما بگم که چی کار بکنین. شما واقعا اگه دغدغه داشته باشین و اون عشق اگه باشه به ایران،
خودتون پیدا میکنین که با توجه به توانایی‌هایی که شما دارین چه کاری میتونین برای آزادی ایران و برای سرنگونی جمهوری اسلامی میتونین انجام بدین. بشینین فکر بکنین، لازم نیست زود برین دنبال چیزای خشونت آمیز و کارهای هزینه بر و اینا. مثلا من دیدم که خیلی ها اینجا یه عده‌ای در ایران در تماسن، بهشون میگن برین شعار بنویسین یا برین فلان مثلا اعلامیه رو فلان جا آویزون بکنین. چرا؟ بهش دردی نمیخوره این کارا، به خاطر اینکه اون اولا این کار خطرناکیه، ممکنه بگیرنش، و بعدم حالا آویزون میکنن یه شعار مینویسین میان پاک میکنن تموم میشه میره. ولی اگر شما بیاین به صورت سیستماتیک از تمام خلاف گندکاری هایی که جمهوری اسلامی داره در ایران میکنه عکس بگیرین، فیلم بگیرین، گزارش تهیه بکنین، بچه‌های کاری که هر روز تو خیابون میبینین ازشون عکس بگیرین، فیلم بگیرین، باشون حرف بزنین، بهشون بگین که مال کجا هستن. حداقل ما یه نقشه داشته باشیم بدونیم آقا این شهر گنده تهران چند تا ما خودمون یه آماری داشته باشیم که ببینیم چقدر بچه کار تو خیابونه، ببینیم چقدر فرق هست، چقدر زباله‌گردی تا کدوم خیابونای تهران یا ایران هر شهری هستن. شما این داستان زباله‌گردی می‌بینید. این همه حاشیه نشینی وحشتناک وجود داره در اطراف شهرهای بزرگ که مردم در بدترین و سخت‌ترین شرایط دارن زندگی می‌کنن. برین از اینا گزارش تهیه بکنید، پخش کنید. اینا پدر جمهوری اسلامی رو در میاره. اینا باعث میشه که جمهوری اسلامی مجبور بشه بره درست کنه حداقل اونجا رو. یعنی دیگه حداقل اثری که داره اینه که بره اونجاها رو درست بکنه. من یادمه یه سری فیلم از معتادای دور و بر میدون شوشه مردم پخش کردن، آخر سر رفتن اونجا رو حداقل برای چند هفته تمیز کردن، پاکسازی کردن به قول خودشون. باید ما اینجوری هم حکومت رو پاسخگو بکنیم، هم آبروش رو تو دنیا ببریم و شبکه درست بکنیم. من دیدم سر همین قضیه داستانی که پیش اومد و حملاتی که به من میشد و اینا، دیدم که چقدر مثلا آدمای مختلف از شهرهای مختلف هستن. بابا اگه تو هر شهر بزرگ آمریکا، از سن دیگو، سان فرانسیسکو، لس آنجلس، همین واشنگتن دی سی، شهرهای بزرگ مثل وین، برلین، خیلی از شهرهای آلمان، هامبورگ، اینا که ایرانی توشون زیاده، شهرهای اروپایی مثل استکهلم، یوتبری یا خیلی از شهرهای دیگه که ایرانی توش داره، من فکر کنم تو هر شهری اگه 20 تا ایرانی، 20 نفر، حالا بالاخره این 20 نفر میتونن همدیگه رو پیدا بکنن که همشون مثلا جمهوری خواه باشن یا همشون پادشاهی خواه باشن. 20 نفر یه شبکه درست بکنن که به صورت شبکه‌ای کار بکنن، بشینن فکر بکنن، هم که دیگه ماشاءالله دکتر مهندس هم هستن، همه تحصیل کردن هم هستن، بشینن خودشون این 10-20 نفر، بیشتر از 20 نفر هم نشین چون دیگه هیچ کاری نمی‌کنین اگه بیشتر بشین، اما 10 تا 20 نفر بیشتر نشین. 10-20 نفری بشینین فکر بکنین ببینین چه خدمتی میتونین بکنین برای آزادی ایران، از اطلاع رسانی، از کمک رسانی به همین زندانیان سیاسی که دستگیر میشن، خانواده‌هاشون در فشارن بیرون از زندان، پیدا میکنین. اگر بخواین راهشو پیدا میکنین. 1 ساعت لایو من تموم شد. من هفته آینده هم احتمالاً یه مقدار دیگه راجع به این داستان کاساندرا براتون صحبت میکنم اگه چیزی، یعنی ببینم مطلبی هستش که باید حتما بهتون بگم، هنوز کامل نخوندم. فکر میکنم بیشترش رو بهتون گفتم. یه ایده‌ای دارین، در ضمن فایل پی دی افش هم توی تلگرام اپوزیت میذارم. تاییداری بعد بدرود. این خاموش کنم. خب اینم اینجا. بدرود به شما دوستان یوتیوبی.